سلام. تو این پست می‌خوایم راجع به معرفی سایتی صحبت کنیم که اطلاعات خوبی راجع به موجودی ولت نهنگا به ما میده. همونطور که می‌دونید یکی از مزایای بلاکچین شفافیته. شما خیلی راحت میتونید ببینید چه پولی، چه ارزی از چه ولتی به چه ولتی تو چه زمانی رفته. تو سیستم بانکداری سنتی این اطلاعات رو معمولا نهادهای مرکزی دارن، ولی تو بلاکچین با توجه به غیر متمرکز بودنش این اطلاعات به صورت شفاف در اختیار کاربرا قرار گرفته. یه سری سایت ها این اطلاعات رو جمع میکنن و این دیتا رو به صورت نمودار در اختیار ما میذارن. سایت اصلی که این کارو میکنه سایت گلسنودی که شما باید برای استفاده از اون اکانت تهیه کنید. سایت دیگه ای هست که فعلا این اطلاعات رو به صورت رایگان در اختیار ما گذاشته و حالا تا زمانی که بخواد اکانتش رو پولی کنه ما میتونیم خیلی راحت از این اطلاعات و تجزیه تحلیل ها استفاده کنیم. بریم این سایت رو با هم ببینیم و بررسیش کنیم. خب من سرچ میکنم سایت Look into Bitcoin، میاریم سایت رو باز میکنیم. خب اطلاعات خیلی زیادی به ما میده. ما تو پست‌های بعد از پست‌های آموزشی خواهیم گذاشت که امکانات این سایت رو بخوایم براتون معرفی کنیم و بتونید به صورت رایگان ازش استفاده کنیم. فعلا با اونا کاری نداریم. میریم سراغ موجودی ولت نهنگا. میریم به گزینه چارت، میایم پایین، آدرسایی که بیت کوین ذخیره کردن، ولت هایی که بیش از 1 بیت کوین دارن، ولت هایی که بیش از 10 بیت کوین دارن، 100 بیت کوین، همینطور 1000 بیت کوین. من کلیک میکنم روش. خب نمودار رو برای من آورد. این نمودار آبی که میبینید قیمت بیت کوینه. نمودار زردی که میبینیم موجودی ولت نهنگایی که بیش از 1 بیت کوین دارن. خب وقتی این روند با قیمت همجهت باشه میتونیم امیدوار باشیم قیمت روندش رو ادامه بده. یه جایی که شکسته میشه آلارم رو به ما میده، البته صرفا در مورد دارندگان 1 بیت کوین. خب میایم زوم میکنیم حالا تو 1-2 ماه گذشته. همونطور که میبینید بیت کوین بعد از اصلاحی که داشتش توی کانال رنج میزنه، ولی این موجودی ولتا داره کم کم افزایش پیدا میکنه. خب این نشونه خوبیه واسه ما که امیدوار باشیم قیمت افزایش پیدا خواهد کرد، چون اینا کسانی که معمولا بیت کوین رو میخرن و از صرافی خارج میکنن تو ولتاشون میبرن احتمال میدن که قیمت افزایش پیدا کنه. حالا ولت های بزرگ رو بریم بررسی کنیم. حالا با هم بریم موجودی ولت های بالای 10 بیت کوین رو ببینیم. خب اینا هم همینطوری که داریم میبینیم. حالا ما یه پست آموزشی کامل خواهیم گذاشت راجع به تحلیل و بررسی اینا که ببینیم تو بازهای زمانی مختلف اینا چه حرکتی داشتن. زمانی که بیت کوین ریختش اینا شدیداً فروش انجام دادن. فعلا توی کانال سودی خیلی ضعیفی هستن، دارن کم کم افزایش میدن موجودیشونو. خب اینم تا حدودی نشونه خوبیه واسه قیمت، حداقل میلی به فروش ندارن. خب بریم ببینیم ولتایی که بالای 100 بیت کوین دارن. خب زمانی که بازار ریزش کرد اومد تا سطح حدوداً 34000 تا، فکر کنم 32000 تا 33000 تا، همین حدود اینا شدیداً فروشنده بودن، ولی بعد برگشتن و همون فروششون رو دوباره جبران کردن و خریدن. تو همون رنج قبلی دارن سیر میکنن. 1000 بیت کوینی ها، ما 1000 بیت کوینی هم ولی نهنگای بزرگن، سرمایه‌داران بزرگن، اینا خیلی تعیین کنندن روندشون واسه ادامه جهت مارکت. خب اینا ببینین حدوداً شاید بگم 5 ماه 6 ماه بود حرکت خاصی رو نداشتن. تو این قسمت زمانی که بیت کوین رفت واسه 44 45 شدید اصلا یه اتفاق خاصی افتاد دیگه. ببینیم چه شارپی اقدام خرید کردن و ذخیره. قیمت با این که داره رنج میزنه اصلاح پیدا میکنه، فروشنده نیستن، ذره ذره تازه دارن اضافه میکنن. این موجودی ولتای بالای 1000 تا تعیین کننده است واسه بازار، ولی برای ادامه روند وقتی که قیمت میره بالا رشد میکنه 30%، 40%، 50%،
دیگه نهنگای خیلی بزرگ اونجا خریدار نیستن، اینا خریداشون تو قیمت‌های پایین کردن. برای ادامه روند دارندگان ولت‌های 1 بیت کوین شاید 10 بیت کوین اینا تعیین کنن، اینا افراد عامی هستند، اینا ادامه قیمت رو تعیین میکنن که بازم بالاتر بره، میل دارن بخرن یا نه. برای همین زمانی که این نهنگای بزرگ بالای 1000 بیت کوین رو خرید میکنن، بدونین قیمت تقریبا به کفش رسیده، دیگه بیش از اون احساس نمیکنن که قیمت میریزه پایین، وگرنه اگه احتمال بدن باز میسن پایینتر خریداشون رو انجام میدن. پس به این نکته حتما دقت کنید. تو پست‌های بعد امکانات دیگه یا این سایت رو براتون خواهیم آورد، امکانات واقعا خوبی به ما میده تا از این گنگی ما رو در بیاره، دید بازتری پیدا کنیم. تا پست بعدی و آموزش بعدی، خدا نگهدار.